سلام خدمت هموطنان جان، عزیزان دلم، ایرانیان سرفراز و سربلند در هر کجای دنیا که هستید، انشالله پیروز و پاینده باشید. بریم سراغ تحلیل امروز. خب امروز میخوایم در خصوص چند موضوع صحبت کنیم. اتفاقاتی که در ساعتهای آینده میتواند اتفاق بیفته و مسائلی که از سمت ایران ممکن اتفاق بیفته و شرایط امریکا و بحث هایی که در خصوص ساعتهای آینده وجود داره و پایان آتش بس و اتفاقاتی که محتمل هست بیفته رو میخوایم بهش بپردازیم. تا پایان با ما باشید، انشالله که تحلیل خوبی رو بتونیم در خدمتتون باشیم. قبل از اینکه تحلیل رو شروع کنم، حتما ما رو در کانال دنبال کنید و کانال ما رو به دیگر دوستانتون معرفی کنید، مخصوصا ایرانیانی که در خارج از کشور هستن. در این روزهایی که به قول معروف اینترنت در داخل کشور قطع است و اطلاع رسانی ضعیف هست، حتما به دوستان خودتون در خارج از کشور کانال ما رو معرفی بکنید تا اونها هم نمیگم حالا نرن کانال های معاند رو نگاه کنن، اگر میرن اونجا رو هم نگاه میکنن حداقل حرفای این طرف هم به گوششون برسه تا بتونن تصمیم درست و موضع‌گیری درست رو داشته باشن. خب بریم سراغ تحلیل. احتمال این که ایران در ساعتهای آینده و پایان آتش بس برای اولین بار بخواد پیش دستانه عمل بکنه خیلی وجود داره. هرچند که ما همیشه گفتیم که از نظر اخلاقی ما همیشه در موضع دفاع بودیم و هیچ وقت شروع کننده نبودیم، اما این نکته رو توجه کنید، ما در آتش بس هستیم، جنگ خاتمه پیدا نکرده و وقتی آتش بس ساعتش و اون تایمش تموم میشه یعنی اینکه آقا جنگ دوباره شروع شد و این نیستش که ما حتما باید منتظر بمونیم تا اونها دوباره شلیک رو انجام بدن تا ما بخوایم پاسخ بدیم. کما اینکه اونها در زمان آتش بس نقض آتش بس کردن و عملا به کشتی ایرانی شلیک کردن و اون رو مورد اصابت قرار دادن، وارد کشتی شدن، اموال اون رو مصادره کردن و ملوانان ما رو به گروگان گرفتن. پس اگر در ساعات آینده بعد از پایان آتش بس ما عکس العمل نشان بدهیم، همچین غیر منطقی هم نخواهد بود. ما عملا در این مدت 2 هفته شاهد این بودیم که امریکایی‌ها بارها و بارها این آتش بس رو نقض کردن، چه از طرف خودشون چه از طرف سگ دست آموزشون در اسرائیل که بسیاری از خونهای پاک در منطقه ریخته شد با توجه به اینکه ما در آتش بس بودیم. پس اینی که ما پس از پایان ساعات آتش بس وارد درگیری بشویم کاملا محتمل هست و این امکان وجود داره. خب در این ساعات امریکا داره بسیار تلاش میکنه که با پیغام پسقامایی که میفرسته، با توجه به اینکه یه جورایی مایوس شده از اینکه بخواد نشستی صورت بگیره، داره پیغام پسقام میفرسته که آقا 2 هفته دیگه این آتش بس تمدید بشه. بیاد اول بررسی کنیم که آیا به نفع ما هست این تمدید آتش بس یا به ضرر ما. خب 2 هفته پیش قبل از اینکه این آتش بس برقرار بشه خیلی از مسئولین مخالف آتش بس بودن، ولی عده‌ای هم در ذهنشون این بود که شاید امریکا مثلا از جنگ خسته شده یا از جنگ پشیمان شده یا فشار جهانی به اونها وارد شده، فشار جنگ و مسائل مختلف و باعث شده که اونها دنبال راه فرار بگردن و به واسطه این آتش بس یه جورایی میخوان فرار کنن از موضوع و بیایم با اینها آتش بس برقرار کنیم. شاید اینها به قول معروف با پذیرش این آتش بس جمع کنن بذارن برن. کما اینکه ما همون موقع میگفتیم که ما بعید میدونیم اینها
به قول معروف دنبال جمع کردن و رفتن باشن و دنبال پایان جنگ باشن. چون اگر این جنگ رو بدون موفقیت پایان بدن امریکایی‌ها و به هر دلیلی صحنه نبرد رو ترک بکنن، حکم پایان امپراتوریشون رو بر دنیا امضا کردن و این معادل آغاز نظم نوین جهانی خواهد بود. ما همون موقع هم گفتیم بعید میدونیم اینها دنبال تجدید قوا هستن، به جهت اینکه خب خیلی از تسلیحاتشون یا از بین رفته بود در منطقه یا خشابشون خالی شده بود و نیاز به این داشتن که برای پلن بعدی خودشون رو تجهیز بکنن. چرا که قبل از آغاز این جنگ تئوریسین ها و طراح های این حمله نظامی به ایران اصلا فکر نمی کردن که این جنگ بخواد انقدر طول بکشه و اونها قائل بر این بودن که ما میایم سر نظام رو میبریم، امرا و سرداران رو شهید میکنیم، از اون طرف هم یک عده خائن بیوطن در ایران وجود داره و به ما میپیونده و یه سری مسائل این چنینی رو در نظر گرفتن و خودشون رو نهایتاً برای 1 هفته الی 10 روز آماده کرده بودن که اونها برآوردشون بود که در این 1 هفته 10 روز کار تموم میشه و ایران پرچم سفید رو بالا میبره و تسلیم میشه. و اصولاً بر اساس برآوردهای اشتباهشون و تخمینهای اشتباهی که زده بودن برای یک جنگ بلند مدت‌تر خودشون رو تجهیز نکرده بودن در منطقه. پس این نیاز بود براشون که یک آتشبسی برقرار بشه تا اینها بتونن قوای زمینیشون رو وارد بکنن، نیروهاشون رو گسیل کنن به منطقه، تجهیزاتشون رو گسیل کنن، اون قسمتی رو که قابل ترمیمه ترمیم بکنن و اصولاً خودشون رو تقویت بکنن برای جنگ دراز مدت تر. ولیکن اتفاقی که الان افتاده این زمان 2 هفته براشون کافی نبوده، یعنی تا حدودی تونستن خودشون رو بازیابی بکنن و مخصوصا اسرائیل تا همین چند روز پیش هم درگیر جنگ بوده و این باعث شده که خیلی نتونه خودش رو بازیابی بکنن و اونها به شدت نیاز دارن که حداقل 2 هفته دیگه این آتشبس ادامه پیدا کنه تا بتونن به صورت کامل و دلچسب خودشون رو تجهیز بکنن و آماده کنن. اما این تنها یک بعد مسئله است. اما اگر اونها بیان 2 هفته دیگه این آتشبس رو تمدید بکنن چه اتفاقی میفته؟ پنجره زمانی در حوزه انرژی هر روز داره به روی اینها بسته تر میشه دوستان. یعنی طبق گزارش هایی که امروز منتشر شد در بعضی از خبرگزاری ها، نهایتاً کشورهای اروپایی و بسیاری از کشورهای حوزه شرق تا 1 ماه دیگه انرژی دارن. این آتشبس برای اونها خیلی خوب بود که اگر تنگه هرمز باز میشد و خیلی تلاش کردن که این اتفاق بیفته، ولی ایران به محض اینکه متوجه شد اینها قصدی بر خروج از جنگ ندارند و دنبال این بودن که این آتشبس رو شروع بکنن و خودشون رو تجهیز بکنن، ایران با یک درایت درست تنگه رو به روی اینها باز نکرد، هرچند که عوامل داخلی اینها خیلی تلاش کردن که این اتفاق بیفته، امثال آقای ظریف، عباس آخوندی و خیلی کسایی که حالا نمیخوایم اسم ببریم تلاش کردن که این اتفاق بیفته و عملا یک تنفسی به اقتصاد جهانی بدن تا تاباوری اون هم بیشتر بشه. ولی با درایت رهبر عظیم الشأنمون و فرماندهان نظامیمون تنگه بسته شد و این فشار همچنان بر اقتصاد جهانی پایداره و ادامه داره و اگر اینها 2 هفته دیگه بخوان تمدید بکنن این آتش بس رو، یک تضادی داره و اون بسته شدن پنجره فرصت تنفس اقتصاد جهانی به خاطر انرژی هست. یعنی هرچی زمان میگذره زمان بر علیه اینها هست
و هرچی این آتش بس بخواد طولانی تر بشه به ضرر اینها است. چرا که ایران به هیچ عنوان نبایستی تنگه رو باز بکنه و قاعدتا تا امروز رو هم باز نکرده و نخواهد کرد انشالله. خب پس از یک سو این آتش پس دوم میتونه به نفعشون باشه، از یک سو میتونه به ضررشون باشه و عملا این باز نشدن تنگه بهترین تصمیم بود که الحمدلله مسئولین گرفتن و اجرایی شد. خب فرض بکنیم که این چند ساعت هم گذشت و درگیری ها شروع شد. چه اتفاقی میفته به نظرتون؟ ببینید ما در مرحله اول جنگ و در جنگ رمضان کلن از لحاظ بحث آفندی با اینکه خیلی خوب آفند رو انجام دادیم ولی دست به عصا بودیم به جهت تهدیداتی که اونها میکردن، به جهت اینکه واهمه داشتیم که باعث بشه که پلکان تسعید سریعتر از طرف امریکایی‌ها بالا بره و اونها حملات اتمی به کشور بکنن و به همین خاطر ما از خیلی از تسلیحاتمون استفاده نکردیم. چرا که برآورد نظامیان این بود که خب این تمام قدرت نظامی امریکا نبوده که الان در منطقه حضور داره و اگر ما بیایم از همه تسلیحاتمون در این برهه زمانی استفاده بکنیم و مستهلک بکنیم اون رو، ولو اینکه شکست سختی به اونها وارد کنیم، اگر اونها برن و دوباره برگردن با تسلیحات بیشتر و حجم بالاتری از قوای نظامی، اون موقع ما دستمون خالیه. پس با یک استراتژی درست ما درصدی از توان رزممون رو وارد میدان کردیم. یعنی تو بحث حوزه موشکی شاید کمتر از 20% از توان رزممون از لحاظ کمی وارد میدان نبرد شد و از لحاظ کیفی شاید بیش از 60-70% تسلیحاتمون رو ما هنوز اصلا استفاده نکردیم. یعنی بسیاری از تسلیحات خاصمون رو که در مراحل بحرانی از اونها میتونیم استفاده کنیم رو هنوز استفاده نکردیم در این جنگی که گذشت. ولیکن اگر مرحله بعدی اتفاق بیفته قطعاً بسیاری از اونها استفاده خواهد شد به چند دلیل. این توان رزمی که امروز در آینده نه چندان دور ما با اون مقابله خواهیم کرد، این دیگه تقریبا 70-80% از توان رزم امریکاست در دنیا. یعنی همه رو داره تجمیع میکنه. حالا به غیر از نیروی زمینی، بحث من بیشتر بحث حوزه تکنولوژیش و تجهیزات نظامیش هستش. کما اینکه الان توی حوزه نیرو هم حدود 50,000 نفر از نیروهاش رو وارد منطقه کرده. ولیکن تجربه به ما نشون داد، مخصوصا همین جنگ، که جنگ‌های پیش رو خیلی بر اساس افراد نیستش و بیشتر بر اساس تجهیزات و امکانات هست. با توجه به اینکه اونها خودشون رو در این 2 هفته بیشتر تجهیز کردن و ذخایر استراتژیکشون رو حتی الان در این برهه زمانی وارد پشتیبانی رزمشون کردن و قصد دارن از اونها استفاده بکنن، قطعا ما اگر درگیری های جدید رخ بده هم از لحاظ کیفی و هم از لحاظ کمی تسلیحات بیشتری رو استفاده خواهیم کرد و ما باید شاهد سورپرایز های بزرگی در استفاده از تسلیحات خاص در این جنگ پیش رو خواهیم بود که احتمال من میدم که از بمب‌های اتمی تاکتیکیمون استفاده بکنیم. اگر اونها بخوان حملات سنگین به زیر ساختمون انجام بدن، قطعاً ما از این نوع سلاح استفاده خواهیم کرد و اگر اونها بخوان تهدید اتمی بکنن ما رو، قطعاً اون موقع دیگه ما از سلاح‌های اتمی که ساختیم رونمایی خواهیم کرد. یک بحثی هم که همیشه دوستان میپرسن و خب داغ مطرحه، میگن که آقا ما سلاح هسته‌ای داریم نداریم، ساختیم نساختیم. دوستان ما سلاح هسته‌ای داریم، خیلی وقت هم هست داریم. بحث این نیستش که مثلا تازه ساخته باشیم حتی یا اینها. و اون فتوایی هم که
حضرت آقا در خصوص سلاح هسته‌ای دادن، این فتوا قدیمیه و با یک رندی از طرف آقای ظریف این بحثش مطرح شد، به صورتی که یکی از دوستان آقای ظریف یه استفتایی از دفتر رهبری میکنن و رهبری هم در پاسخ به اون استفتا جواب میدن و اینها میرن سریع اون جواب رو در سازمان ملل اعلام میکنن و اینو رسمیت بهش میدن. یعنی باز اینجا ما رد پای خیانت این شخص منحوس رو داریم میبینیم و اون فتوا هم مال اون زمان بوده. یعنی اگر شما فکر کردید که حضرت آقا اگر ما تهدید اتمی بشیم توسط دو قدرت هسته‌ای در این سالهایی که گذشته و چندین جنگی که به ما تحمیل شده و همپیمانان ما زیر ضرب رفتن، مخصوصا از 7 اکتبر به بعد، این که فکر کنید حضرت آقا اینقدر ساده انگارانه با این موضوع برخورد کرده باشن، اشتباه دارید میکنید. ما قطعا سلاح هسته‌ای ساختیم، این رو من با اطلاع البته خدمتتون میگم و حتی تست سردش هم کردیم. تست سرد به چه صورته؟ تستی که در اعماق زمین انجام میشه و اونها هم میدونن. اینی که ما اعلام نمی کنیم و اونها هم چیزی نمیگن به خاطر این هستش که یک، در دنیا رسمیت به این نبخشن، یعنی اون قبحش شکسته نشه. دو، مسابقه تسلیحاتی در منطقه صورت نگیره، یعنی اونها هم ابا دارن از اینکه این موضوعی که اطلاع دارن رو علنی بکنن. ما نه تنها سلاح هسته‌ای داریم، سلاح هسته‌ای تاکتیکی و سبکتر هم داریم. به غیر از اینها یک سری سلاح‌های دیگه‌ای هم داریم که انشالله در روزهای پیش رو در صورتی که اونها بخوان پا رو از گیریمشون درازتر بکنن قطعاً از اونها استفاده خواهیم کرد. بحث دیگه و نکته دیگه این هستش که ما تا به امروز در جنگ پیش رو حالت تدافعی داشتیم، ولی این امکان عملا وجود داره در جنگ پیش رو و تداوم اون جنگ ما از حالت پدافند خارج بشیم و وارد حالت آفندی بشیم، یعنی بخوایم حملات سرزمینی بکنیم به پایگاه‌های امریکا در منطقه. شاهد این بودیم که آقای مرندی هم ساعاتی پیش یک توییتی زدن و اعلام کردن که کشورهای منطقه شهرونداشون، یه سری کشورها مثل امارات و عربستان و کویت و قطر و اینها رو اعلام کردن که هرچه سریعتر شهراتون رو تخلیه کنید، چرا که عملا مسئولین به این نتیجه رسیدن اگر میخواییم در این جنگ کمتر خسارت ببینیم باید سریعتر این موضوع رو تعیین تکلیف کنیم و تعیین تکلیف کردن این موضوع یعنی این که باید با مشت آهنین بدهن استکبار بزرگ آمریکا و این کشورهای حوزه خلیج فارس و بالاخص اسرائیل، اینها رو باید دیگه اون بحث مماشات و دو تا 4 تا کردن رو کنار بگذاریم و هرچه سریعتر این پاسخ محکم رو به اونها بدهیم تا اونها جمع کنن و اون درد ایجاد شده به حدی باشه که هم جمع کنن برن و اون بازدارندگی دوباره به وجود بیاد. پس این که ما در درگیری های آینده که زیادم زمانی به شروعش باقی نمونده ما حملات آفندیمون رو شدیدتر بکنیم و بحث ورود به سرزمین های متخاصم داشته باشیم کاملا محتمله و این احتمال بسیار وجود داره. پس باید منتظر این بحث باشیم. نکته بعدی که وجود داره که این احتمال رو قوت میبخشه این هستش که مطالبه مردمی در این روزها بسیار بیشتر شده. مردم یه جورایی اعتمادشون به قوای نظامیشون بیشتر شده، اعتماد به نفس پیدا کردن و از یک سو با توجه به شیطنت هایی که امثال ظریف و اینها کردن عصبانی هستن و مطالبه این رو دارن که به هیچ عنوان نظام کوتاه نیاد، مذاکره دیگه صورت نگیره و جنگ ادامه پیدا کنه تا تعیین تکلیف نهایی.
پس این هم یک عامل مهم میتونه باشه در آغاز این نبرد پیش رو. از سوی دیگه مسئولین خودمونم گفتم خدمتون به این باور رسیدن که آمریکا دنبال نه سازش هست نه دنبال این که از منطقه بذاره بره. آمریکا فقط داره فرصت بیشتری رو میگیره تا بتونه خودش رو تجهیز بکنه. به همین خاطر عقل حکم میکنه ما دیگه فرصتی به اینها ندیم تا بیشتر خودشون رو تجهیز بکنن و قطعا با اینها وارد نبرد باید بشیم و به صورت محکم باید به اینها پاسخ بدیم. نکته بعدی که وجود داره بحث فشاری هستش که در داخل امریکا وجود داره. ببینید هر روز که داره میگذره ما شاهد این هستیم که حتی در دولت امریکا چند دستگی به وجود اومده. چند روز پیش یکی از وزرای کابینه آقای ترامپ استعفا داد مجدد و فشار مردمی بسیار بیشتر شده و محبوبیت ترامپ هم به نزدیکای 20% داره میرسه که پایین ترین حد هست در دوران ریاست جمهوری، چه در این دوره و چه در دوره قبل. یعنی خود امریکا هم آنچنان فرصتی نداره که بخواد حالا این بازی رو ادامه بده و اگر امریکا دست خالی از این منطقه بره پترودلارش سقوط میکنه و این سقوط یعنی پایان هژمونی و امپراتوری امریکا و سلام به هژمونی جدید که یکی از ارکان اصلیش ایران خواهد بود. پس ما بسیار این روزها مهمه حواستون باشه از مسئولین مطالبه بکنید کوتاه نیان، سست نشن، خام نشن. اونها از هر ترفندی استفاده میکنن برای اینکه فرصت پیدا کنن خودشون رو تجهیز کنن و ما به عنوان ملت ایران باید مسئولینمون رو قوت قلب بیشتر بهشون بدیم، مبادا اونها به خاطر ضعف و اعتماد به نفس پایین بخوان کوتاه بیان. ولی در نهایت من اطمینان قلبی دارم و مطمئن هستم که این نبرد با پیروزی ایران خاتمه پیدا میکنه و این یانکی های حرومزاده دست از با دراستر از این منطقه فرار خواهند کرد. یک نکته دیگه هم خدمتتون بگم در پایان و اون این که ما از لحاظ تجهیزات نظامی این امکان برامون وجود داره که خاک امریکا رو مورد اصابت قرار بدیم. یعنی اگر اونها بخوام پا رو از گریم فراتر بذارن شما شاهد این خواهید بود که با موشک‌های بالستیک ICBM مون خاک امریکا رو مورد هدف قرار خواهیم داد. این یک بلوف یا یک شعار نیست، این عین واقعیته و انشالله اگر پاش بیفته حتما خواهید دید و اون موقع ایران وارد یک کلوپ جهانی دیگه خواهد شد و یکی دیگه از پایه های امپراتوری ایران مستحکم خواهد شد. در پایان مجدد میخوام که کانال رو دنبال کنید. بیدار میمونیم تا این ساعات آتی رو ببینیم چه اتفاقاتی میفته. یا علی التماس دعا.